سلام علیکم دوستا، خوش آمدید به کانال ما. در این ویدیو شما خواهید آموخت که چگونه یک USB را بوتیبل بسازیم توسط یک سافتویر به نام یمی. پس یمی سافتویر را باز کنید، میتوانید که از لینکش را در دیسکریپشن گذاشتیم، میتوانید که دانلود کنید و بعد از آن I agree را فشار دهید و در اینجا درایو لتر همان فلش را USB فلش را انتخاب کنید که از ما آی است و در اینجا میتوانید فرمت هم بکنید. فرمت مگم تنها FAT32 بوتیبل میتواند باشد، میتواند که بوتیبل شود تنها فرمت FAT32 و از اینجا نه تنها که ویندوز دیگه لیست های مثلا دیگه اپریتینگ سیستم لینکس و ریکاوری دیسکس و غیره اینجا هست. هر کدام شو که خیال دارید میتوانید که بوتیبل بسازید در ویندوز. اینجا در ویندوز مالتیپل و سینگل است که بیشتر از یک ویندوز را هم میتوانید که در یک USB فلش بوتیبل بسازید و مگر ما در اینجا تنها یک ویندوز را انتخاب میکنیم، سینگل ویندوز ویستا 7 8 10 اینستالر را که برای EFI و نورمال بوت به هر دو قابل تطبیق است. اگر ایشوی شما در اینجا در براوز ایشو را انتخاب کنید، اگر ایشو را در لیست جایی که شما گذاشتید اگر در اونجا نبود پس شو آل ایشوز رو انتخاب مارک کنید و در اینجا ایشو رو انتخاب کرده کرییت را فشار دهید. در اینجا نوشته است که فرمت USB را فرمت میکند، هر آن گزینه را که انتخاب کردید در اینجا نوشته است که شما این گزینه ها را انتخاب کردید. پس بعد از آن یس رو انتخاب کنید و در اینجا منتظر باشید تا تمام فایل ها کپی شود. بعد از این وقت کپی شد شما این اسکرین را میبینید که تمام فایل ها موافقانه کپی شد. بعد از آن نکست رو انتخاب کنید و در اینجا با از شما میپرسد که اگر میخواهید بیشتر از یک دیگه ایشو را هم در فلش بندازید پس یس رو انتخاب کنید، در غیر از اون نو و بعد از آن فینیش. بعد از آن USB را در کامپیوتر وصل کرده نصب کنید. دوستان تشکر، انشالله که آموخته باشید و به خاطر برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفا سبسکرایب کنید و به دوستان خود شریک بسازید. تشکر، روز خوش.